نمایندگان و سناتورهای محترم، از برگزاری این اجلاس و توجهات شما به اوضاع فوق‌العاده ایران تشکر می‌کنم. 4 روز پیش در سپیده دم یکشنبه 5 مرداد استبداد دینی با اعدام 2 مجاهد خلق، بهروز احسانی و مهدی حسنی، به یک جنایت وحشیانه دست زد. جنایت ریختن خون فرزندان مردم ایران به جرم آزادی خواهی، جنایت نقض ابتدایی ترین موازین دادرسی، جنایت شکنجه و ارعاب و تهدید که از 3 سال پیش نسبت به اعدام شدگان اعمال شده. تشخیمان بارها اونها رو بر سر دوراهی قرار دادند، یا ندامت و حفظ جان یا اعدام و سربدار شدن در صورت ایستادگی بر سر موضع، یعنی دفاع از آزادی مردم ایران و یک ایران آزاد. اما انتخاب آنها همان بود که 30,000 زندانی قتل عام شده در سال 67 در پیش گرفتند. بهروز احسانی شجاعانه گفت: من بر سر جانم با کسی چانه نمیزنم و آماده‌ام تا جانم را فدیه راه رهایی مردم ایران کنم. و مهدی حسنی گفت: من هوادار سازمان پرافتخار مجاهدین خلق ایران با افتخار اعلام می کنم که جان خود را در راه آزادی وطن و مردم شریف ایران تقدیم می کنم. درود بر آنها. بله، رژیمی که در سراشیب سرنگونی است، با این اعدام‌ها به رو آوردن جوانان به مجاهدین واکنش نشون میده. قبل از هر چیز، قضایه رژیم جرم این 2 قهرمان رو اجتماع و تبانی علیه امنیت رژیم آخوندی اعلام کرده. اما اجتماع و اقدام برای برهم زدن امنیت نظام ولایت فقیه و قیام برای به زیر کشیدن استبداد دینی کاری است که عموم مردم ایران برای آن آماده اند. بله، اگر این جرم است، هر ایرانی آزادی به آن افتخار می کند. روح حاکم بر مردم ایران روح قیام و شورش است. حتی زندانها به مراکز مقاومت تبدیل شدند. پاسخ رژیم برای جلوگیری از قیام بعدی موج دستگیری‌ها، افزایش فشار علیه زندانیان سیاسی و احکام اعدام علیه مخالفین، به خصوص مجاهدین خلق ایران است. سؤال بزرگ این است که در نبرد سرنوشت مردم ایران با رژیم آخوندی، جامعه جهانی کجا می‌خواهد بایستد؟ به عنوان مقاومتی صحبت می‌کنم که 23 سال پیش، یعنی در مرداد سال 1381، نخستین افشاگر تأسیسات پنهان آخوندها و سپاه پاسداران برای ساختن بمب اتمی بوده است و به عنوان مقاومتی صحبت می‌کنم که از 43 سال پیش نخستین افشاگر صدور بنیادگرایی و ارتجاع تحت نام اسلام از جانب آخوندها بوده است و نقشه آنها را برای صدور به اصطلاح انقلابشان به کشورهای خاورمیانه و رسیدن به
سواحل مدیترانه افشا کرده است. در مدارکی که افشا کردیم عیان شد که نقشه رژیم آخوندی این بوده که بعد از اشغال عراق باید از سوریه به سمت قدس رفت و همچنین باید بعد از کربلا برای رسیدن به مکه به عربستان سعودی رفت. این نقشه‌ای که خود اونها منتشر کردند و علامت زدند که استراتژی اونها چیست. بله، مقاومت ما از سالها پیش هشدار داده که مماشات و سکوت و انفعال دولت‌ها برای فاجعه آفرینی‌های ضد انسانی بیشتر به این رژیم دست باز می‌دهد. بنابراین باید برای نجات جان زندانیان سیاسی دست به اقدام فوری زد. مماشات با این رژیم و سکوت و بیعملی و به رسمیت نشناختن مقاومت عادلانه مردم ما راه رو بر جنگ و جنایت این رژیم در کشورهای منطقه و تروریسم در سراسر جهان باز می کند. این همون خطای 4 دهه گذشته است که در نقطه‌ای به جنگ با این رژیم با قیمتی بسیار بسیار بیشتر منجر می شود. نمایندگان محترم، من امروز به خانه دموکراسی ایتالیا اومدم برای ارائه یک نقش مسیر جامع، نقش مسیری که به انرژی ها و توانایی های جامعه به پا خواسته ایران متکیه و در جهت یک تغییر بزرگ برای به زیر کشیدن استبداد دینی پیش میره. دستیابی به این هدف مبتنی بر راه حل سوم است، یعنی نه جنگ خارجی و نه مماشات با دیکتاتوری دینی، بلکه تغییر رژیم به دست مردم و مقاومت سازمان یافته آنها. دوراهی مماشات یا جنگ خارجی نتیجه حذف مردم از معادله سرنوشته. به جای اون مردم و مقاومت ایران از میان خون و رنج بسیار شاهراه پیروزی را گشوده اند که همانا راه حل سوم است. تکرار می‌کنیم که مردم و مقاومت ایران برای سرنگونی این رژیم نه پول می‌خواهند و نه سلاح می‌خواهند، بلکه خواهان آنند که هیچ کس در کنار این رژیم نایستد. درستی و اصالت راه حل سوم در تحولات اخیر محک خورده است که میشه اون رو این چنین خلاصه کرد. 1. راه حل سوم پاسخ بنبست جهان در برابر دیکتاتوری دینی حاکم بر ایران است. قطع کردن دست این رژیم از بمب اتمی و برچیدن بساط جنگ افروزی آنها فقط یک راه دارد و آن به زیر کشیدن رژیم استبداد دینی توسط مردم و مقاومت ایران است. هر راهی غیر از این هم ننگ و هم جنگ را به جامعه جهانی تحمیل می کند. مسئله ایران در تمامیت خود به مراتب فراتر از برنامه اتمی این رژیم است. مسئله ایران در اصل جنگ مردم و مقاومت ایران با یک استبداد دینی قرون وسطایی است. 2. راه حل سوم متکی به قیام و مقاومت سازمان یافته فرزندان مردم ایران است، اون هم در کانون‌های شورشی و
ارتش بزرگ آزادی، پاسخ نیروی اهریمنی سپاه پاسداران. فقط و فقط همین است. راه حل سوم چکیده خون و رنج مبارزه مردم ایران از دوران مشروطه تا به حال است، در برابر دو دیکتاتوری سلطنتی و دینی. اونها که همواره در یک همدستی شوم علیه منافع مردم ایران بودند و هستند. راه حل سوم صفحه تاریک شاه و شیخ را ورق می‌زند و جامعه‌ای بر اساس آزادی و دموکراسی بنا می‌کند. 4. راه حل سوم تکامل مبارزه تاریخی مردم ایران برای استقلال و آزادی است. این راه حل سرشتی دموکراتیک دارد که قدرت را با روندی دموکراتیک به مردم ایران انتقال می‌دهد و یک دموکراسی پیشرفته را بنیان می‌گذارد. راه حل سوم به قول رهبر مقاومت ادامه و میراث تاریخی راهبرد مصدقی موازنه منفی است و اولویت اون شکوفایی حاکمیت مردم و توسعه اقتصادی و اجتماعی دموکراتیک ایران است. دوستان عزیز، رژیم آخوندی همه روز اصرار و تکرار می کند که از برنامه اتمی دست بر نمی دارد. این برنامه شوم برای ایران و مردم محروم ما حاصلی نداشته الا دود شدن بیش از 2 تریلیون دلار از سرمایه‌های مردم کشور ما، به نابودی کشیدن زیرساخت‌های این کشور که حالا دیگه مردم حتی آب و برق و گاز هم ندارند و درگیر کردن این کشور در جنگ. بله، خامنه‌ای به قیمت نابودی کشور می‌خواهد سرنگونی حتمی رژیمش را به تعویق بیندازد. اما همان مقاومتی که تا به حال با بیش از 130 افشاگری مانع برنامه بمبسازی اتمی رژیم شده، با تکیه بر قیام مردم هم دست رژیم را از سلاح هسته‌ای قطع می‌کند و هم حاکمیت مردم را از اسارت 46 ساله رژیم آخوندی آزاد می‌کند. دوستان عزیز، اکنون این رژیم و طرف‌هایی که بقای این رژیم را بر یک ایران دموکراتیک ترجیح می‌دهند، تلاش می‌کنند با 2 ادعای واهی با سرنگونی رژیم مقابله کنند. اول این ادعا که مخالفان رژیم توان سرنگونی این رژیم را ندارند و دوم میگویند سرنگونی رژیم در ایران هرج و مرج ایجاد می‌کند. باید بگویم منکران توانایی مردم و مقاومت ایران بر جنبشی چشم می‌پوشند که بیش از 14 است، بی وقفه با رژیم حاکم در نبرد است. شبکه‌ای متشکل از کانون‌های شورشی در سراسر کشور دارد که به رغم حاکمیت یک اختناق وحشی هیچگاه دست از فعالیت بر نداشته است. جنبشی که بارها ولی فقیه و مقام‌های ارشد این رژیم درباره نقش محوری اون در قیام‌ها هشدار داده اند. اگر این رژیم یک مقاومت سراسری و یک آلترناتیو توانمند و مصمم در برابر خودش نداشت، هرگز مثل امروز به موقعیت سرنگونی سقوط نمی کرد و اینقدر
نزدیک به موقعیت سرنگونی نبود. در مورد ادعای هرج و مرج بعد از سرنگونی هم باید بگویم که اولا در این نظریه به تجربه کشورهایی نظیر عراق استناد می شود، در حالی که در اون نمونه ها یکی از عوامل آشوب و از هم گسیختگی دخالت و جنایت های رژیم آخوندی در اون کشور بود. ثانیاً در ایران یک مقاومت سازمانی یافته وجود داره و تا به حال بیش از 100,000 تن از فرزندان مردم ایران در مبارزه برای آزادی جون خودشون رو فدا کردند. من اینجا با خودم کتابی رو دارم شامل نام و تصاویر 20,000 تن از اعضای این مقاومت که توسط این رژیم اعدام شدند و به خاک افتادند. فراموش نکنید که این اسامی در دوران حاکمیت دیکتاتوری جمع آوری شده. این مبارزه چنان پیوندهایی در درون جامعه ایران ایجاد کرده که در اوج بحران‌های سیاسی هم جایی برای تفرقه و کشمکش باقی نمیذاره. در قیام‌های سال‌های 88، 96، 98 و 1401 همدلی و از خودگذشتگی‌هایی که مردم نسبت به همدیگه نشون میدادند از صحنه‌های بسیار انگیزاننده قیام‌ها بود. در قیام 1401 همه مردم ایران در کنار هم خواستار سرنگونی رژیم آخوندی بودند و شعار میدادند از کردستان تا تهران و از زاهدان تا تهران جانم فدای ایران. و از همه مهمتر وجود یک جایگزین دموکراتیک، تضمین استوار و محکمی برای عبور آرام کشور از تلاطم‌های بعد از سرنگونی رژیمه. این تضمین شورای ملی مقاومت ایران است که مهمترین رسالتش انتقال قدرت به مردم ایران است. همچنان که گفتم هدف ما به دست گرفتن قدرت به هر قیمت نیست. هدف ما تضمین آزادی، دموکراسی و انتخاب آزادانه مردم ایران است. شورا به عنوان دیرپاترین ائتلاف سیاسی تاریخ معاصر ایران با 44 سال سابقه از اعتبار و شناخته شدگی مکفی نزد جامعه ایران برخورداره، به سازمان یافته ترین جنبش تاریخ معاصر ایران یعنی سازمان مجاهدین خلق ایران متکی است، اون هم با 60 سال سابقه مبارزاتی علیه دو دیکتاتوری شاه و شیخ. نیروی پرشماری از متخصصان و صاحب نظران در داخل و خارج ایران در صفوف هواداران خودش داره که در مرحله انتقال قدرت و همچنین در مرحله توسعه دموکراتیک کشور نقش مؤثری ایفا می کنند. قانونگذاران محترم، دوستان عزیز، اکثریت اعضای مجلسین ایتالیا در بیانیه‌های جداگانه از برنامه 10 ماده مقاومت ایران حمایت کردند که همچون 4000 قانونگذار دیگر در دو سوی آتلانتیک بیانگر انتخاب اونها برای ایستادن در جهت درست تاریخ است. باشد که ایتالیا با قرار گرفتن در کنار مردم و مقاومت سازمان یافته اونها و به رسمیت شناختن مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم آخوندی آغازگر فراز تازه‌ای از دوستی تاریخی بین دو ملت باشد. از همه شما متشکرم.